دیو سپید پای در بند اسیر دست سیاست. سازمان محیط زیست گفته حتی 1 سانتیمتر از کوه دماوند قابل واگذاری نیست. درگیری مرزی و تبادل آتش بین حزب الله لبنان و اسرائیل. ارتش اسرائیل از مردم محلی خواسته از خانه‌هایشان بیرون نیایند. و آمار وزارت بهداشت نشان می‌دهد 60% جمعیت بالای 18 سال ایران اضافه وزن دارند. به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما. دماوند یکی از مهمترین نمادهای ایران اسیر درگیری‌های سیاسی شده. اول خبر رسید که قسمتی از کوه دماوند به تملک سازمان اوقاف درآمده. حالا سازمان محیط زیست گفته هیچ بخشی از دماوند قابل واگذاری نیست و هشدار داده از طریق رئیس قوه قضاییه پیگیر موضوع وقف بخشی از اراضی این کوه می‌شوند. دماوند بلندترین کوه ایرانه و در اساطیر ایران باستان هم جایگاهی ویژه داره. حالا سر مالکیت این کوه و دامنش بین نهاد تحت نظارت خامنه‌ای و چند نهاد دولتی دعوا شده. دعوا سر اینجاست. یکی از 11 پلاک محدوده قله دماوند. دوباره به این نقشه برمیگردیم، اما ماجرا از 90 سال پیش شروع شده. اوقاف میگه این زمین‌ها اوقافی بوده ولی رضا شاه اونا رو تصرف کرده. سال 1323 مالکیت از رضا شاه سلب میشه. 20 سال بعد در دوران محمد رضا شاه پهلوی و در جریان انقلاب سفید این اراضی ملی میشن. سال 1346 قانون ملی شدن جنگل‌ها و مراتع در مجلس تصویب میشه که میگه کمیسیونی تخصصی باید تکلیف اراضی ملی رو روشن کنه. بعد از انقلاب در سال 67 مجلس آیین‌نامه اجرایی تعیین تکلیف اراضی مورد اختلاف رو تصویب میکنه که به سازمان اوقاف اجازه میده مجدداً ادعای مالکیت کنه. سال 1374 دیوان عالی پلاک‌های مورد اختلاف رو ثبت میکنه. سال 81 شورای عالی محیط زیست دماوند رو به عنوان اثر طبیعی ملی ثبت میکنه و زمین‌های اون رو تحت مدیریت سازمان محیط زیست قرار میده. 3 سال بعد مالکیت اوقاف بر این اراضی ثبت میشه. بعد از اون تصویب شد که زمین‌های اوقافی که از منابع ملی هستند باید به سازمان اوقاف واگذار بشن. حالا هم دیوان عالی رأی به ثبت اسناد این منطقه برای اوقاف داده. سازمان اوقاف یکی از نهادهای تحت نظر رهبر جمهوری اسلامی. این سازمان میگه بخشای مورد مناقشه در مالکیت سازمان اوقاف ثبت شده. این نقشه نشون میده که این پلاک‌های مورد بحث شامل خود کوه و همونطور که میبینید حتی بخشی از قله هم میشه. سازمان اوقاف اما گفته دعوا سر خود کوه نیست، دعوا سر مراتع دامنه کوهه. سازمان محیط زیست و سازمان جنگل‌ها مراتع و آبخیزداری اما حالا میگن که وقف این زمین‌ها رو مورد پیگرد قضایی قرار میدن. در طول نیم ساعت آینده تیمی از زبده‌ترین خبرنگاران کارشناسان برای بررسی بیشتر این خبر و خبرهای دیگر ما رو همراهی خواهند کرد. اما اول بریم سراغ محمد صالح نیکبخت، وکیل دادگستری در تهران، تا آقای نیکبخت به ما بگه که دقیقاً دعوای حقوقی سر این بخشی از زمین‌های کوه دماوند چه هست؟ صرف نظر از این که این ادعا به چه صورتی بوده و گذشته آن به چه شکلی است، باید بگویم اساساً اراضی ملی شده چه اون اراضی که به موجب قانون سال 1341 ملی اعلام شده و چه سایر قوانین دیگر. خب به گمانم ارتباطمون با آقای محمد صالح نیکبخت وکیل دادگستری در تهران متاسفانه قطع شد. اگه بتونیم دوباره باشون صحبت میکنیم. اما این بحث دامنه کوه دماوند فقط بحث حقوقی نیست، بحث محیط زیستی هم هست. ناصر کرمی روزنامه‌نگار و کارشناس محیط زیست هم به ما پیوسته. آقای کرمی، دغدغه‌ای که محیط زیستی ها دارن چه هست دقیقاً؟ خب ماجرا خیلی بیشتر از قله دماوند. یعنی ما الان یک به اصطلاح یک نوری تابیده به یک هزارتوی واقعا تا الان تاریکی. این که ما تازه متوجه شدیم واقعا که چقدر این موضوع جدیه که سازمان اوقاف خودش رو مدعی و مالک 1/3 کل مساحت ایران میدونه و فقط 2 تا از پرونده‌هایی که همین هفته باز شده، یکی کوه دماوند بوده با این عظمتش و یکی همون 5600 هکتار جنگل بوده. همین الان 1000 خورده‌ای پرونده دیگه عین این 2 تا وجود داره که در حال پیگیریه. ما میدونیم که اینها مقدمه سبزشویی میشه، یعنی اراضی رو به بهانه مرتع یا به بهانه دولیت امامزاده و اینها میگیرن، بعد
تغییر کاربری میدن، توش ساخت و ساز انجام میدن و این مقدمه این میشه که کلا چشمانداز تخریب بشه. به هر حال این بدترین بلایی که میتونه سر یک چشمانداز طبیعی در بیاد و بسیار نگران کننده است. ارتباطمون دوباره با آقای محمد صالح نیکبخت وکیل دادگستری در تهران برقرار شده. آقای نیکبخت، از منظر حقوقی آیا همچین چیزی امکان داره که حالا تحت مدیریت سازمان اوقاف یا هر نهاد دیگری چنین مراتعی، چنین محل‌های مهمی که برای محیط زیست، برای میراث فرهنگی و طبیعی ایران بسیار حائز اهمیت هست، ازش استفاده‌های دیگری بشه، تغییر کاربری داده بشه در اونها؟ زمین هایی که ملی شده یا که در پیش از انقلاب یا زمین هایی که ملی شده به عنوانی که بعد از انقلاب به عنوان انفال نام برده می شود، اساساً نه قابل وقف است و نه قابل واگذاری به دیگران می باشد. از طرف دیگر کلیه زمین هایی که دارای که منابع طبیعی تلقی میشه و همچنین از اراضی ملی شده است، این اراضی نمیتواند مورد ادعای کسی دیگری قرار بگیره مگر اینکه خود دولت نسبت به اون اعمال تغییرات بکنه که در همون قانون سال 1341 مواردی که در زمین‌های ملی شده میشه تغییر عنوان داد مطرح شده است. در مورد این زمین دماوند یا کوه دماوند اصلا نه کوه، نه دریا، نه ساحل و نه چیز دیگری قابل واگذاری نیست و همچنین قابل ساخت و ساز و تصرف در آن نمی باشد. به این جهت افراد سودجو می آیند غالباً با تشکیل بنیادها یا اینکه با پشتیبانی نهاد وقف این گونه زمین ها رو میگیرن و نسبت به اون ادعا میکنن که بعد از اینکه مسئله وقفش رو حل کردن میان در اون ساخت و سازهای مورد نظر خودشون رو انجام میدن. من میخوام از باب خاطره در این مورد موضوعی را توضیح بدم. چند سال پیش در سالهای 64 و 65 شخصی آمد مدعی شد که اراضی شمال غرب تهران از شهرک غرب سابق به قدس فعلی تا میره پایین و مناطق جنوبی تهران کشیده شده به سمت شرق تهران و اون مناطقی که کودپسخانه‌های سابق وجود داشته وقف 14 مصدومه. مالکین قسمتی از اینها به ما وکالت دادن. ما در این مورد بخشی وارد تحقیق شدن. آقای دکتر غلام علی امیری هم وکیل بود با من در اون پرونده. ما تحقیق کردیم که اساساً این وقفنامه‌ای که ساخته شده جعلیه و تاریخ‌هایی که در ذیل اون اومده به نام این که بعضی از علما در دوره صفویه این ملک رو به عنوان موقوف قبول کردند و تایید کردند، اساساً اون تاریخ برمیگشت به 20 سال بعد از ظهور و پادشاهی نادرشاه. به این جهت ما باید در این گونه موارد توجه داشته باشیم. اراضی ملی شده یا اراضی که عنوان انفال داره یا اراضی که قبلا سابقه کشت و زر یا سابقه عمران و احیای اون وجود نداشته باشد، اساساً نمیتواند از حالت مالکیت عمومی خارج بشه، چه به عنوان وقف و چه به عناوین دیگری که امروز مطرح می شود. و مخصوصاً دستگاه قضایی، من این جمله را مخصوصاً دستگاه قضایی که اهتمامش داره به این است که این گونه اقدامات صورت بگیره، باید توجه بکنن که در بسیاری از موارد افراد میان با پشتیبانی نام‌هایی که از نظر مردم مقبول است و حتی برای عده‌ای هم ممکنه مقدس باشه، مانند وقفیت مراجع و اماکن مقدسه، ممکنه از اینها سوء استفاده بکنن و با اون نام‌ها زمین‌هایی که مربوط و متعلق به کل مردم ایران و کل کشور است از حالت مالکیت دولت خارج نماید. ممنونم آقای نیکبخت. اجازه بدید برگردم با آقای کرمی، روزنامه‌نگار و کارشناس محیط زیست. آقای کرمی، سازمان محیط زیست گفته حتی اجازه نخواهد داد، به گفته این سازمان، 1 سانتیمتر از خاک اراضی نزدیک به دماوند در اختیار اوقاف قرار بگیره. فکر می‌کنید چقدر اونها موفق خواهند شد از این نظر که از دستگاه قضایی بتونن کمک بگیرن و مانع این کار بشن؟ سازمان حفاظت محیط زیست دارای حتی 1 سانتیمتر اختیارات در کوه دماوند نیست.
این دعوا اصلا بین سازمان اوقاف الان و سازمان جنگل و مراتع. سازمان جنگل و مراتع زیر مجموعه وزارت کشاورزی. سازمان حفاظت محیط زیست یک اطلاعیه خیلی رمانتیک و همچین چیزی داده، ولی اصلا اونجا اختیاراتی نداره. اینکه اونجا هم اثر طبیعی ملی اعلام شده اساسا هیچ بچه حقوقی نداره، یعنی تو قوانین ایران هیچ چیزی رو به قوه قضاییه به اصطلاح به صورت معناداری تضمین نمیکنه. سازمان محیط زیست هم عرض کردم خدمتتون اختیارات قانونیش فقط توی اون به حساب مناطق چهارگانی حفاظت است که این محدودی خاص توی کلیه دماوند شامل این نمیشه. من فکر می‌کنم فقط اون یک اطلاعیه است برای اینکه که نمیدونم مردم افکار عمومی رو یه مقدار راضی نگه داره، وگرنه اختیارات قانونی نداره اصلا اونجا سازمان محیط زیست. ممنونم از شما. ناصر کرمی، روزنامه‌نگار و کارشناس محیط زیست. همینطور از تهران محمد صالح نیکبخت، وکیل دادگستری. خبر مهمی هستش که همچنان اون رو بررسی خواهیم کرد در روزهای پیش رو. اگر تحولی پیش بیاد حتما شما رو هم در جریان میذاریم. اما تصاویر زنده می‌دیدم از اسرائیل، نمیدونم در جریان هستید یا نه. گزارش‌ها از اسرائیل و لبنان حاکی از درگیری میان ارتش اسرائیل با حزب الله لبنان. بر اساس برخی گزارش‌ها نیروهای حزب الله دست کم یک موشک ضد تانک به سوی نیروهای اسرائیلی شلیک کردند و اسرائیل هم شبه نظامیان حزب الله رو که قصد ورود به خاک اسرائیل داشتند هدف قرار داده. خبرنگار ما بابک اسحاقی از تل آویو با ماست با جزئیات بیشتر. بابک، چه می‌دونیم؟ بله، اکنون 2-3 ساعتی است که آرامش در مرز اسرائیل و لبنان برقراره و در حالی که ساعتی قبل از اون نزاع شدیدی در منطقه شعبا در جنوب لبنان بین حزب الله لبنان و ارتش اسرائیل برقرار بود. ارتش اسرائیل میگه که این عملیات حزب الله را خنثی کرده، ولی در همان حال در خیابان‌های بیروت طرفداران حزب الله لبنان جشن گرفتن، بوق زدن و شیرینی پخش کردند. به گفته سخنگوی ارتش اسرائیل، در این دو تلاش گروهی از جنگجویان حزب الله که 3 تا 5 نفر بودند چند متری وارد خاک اسرائیل شدند و سپس بر اثر شلیک ارتش اسرائیل اونها به عقب بازگشتند. در اسرائیل از 5 کشته در این واقعه صحبت شده و گفته شد که در حین این واقعه ارتش اسرائیل از شهروندان حومه مرز هم خواست که در خانه‌های خودشون بمونند و از طرف دیگه به بمباران مواضع حزب الله در روستای شعبا و الحرایه پرداخت. اما المیادین که رسانه نزدیک به حزب الله هست گفتش که نیروهای حزب الله در این عملیات موشکی به سوی یکی از تانک‌های اسرائیلی پرتاب کردند. فرمانده نیروهای یونیفیل سازمان ملل که در مرز اسرائیل و لبنان قرار داره و نگاه میکنه به آنچه که میگذره و آرامش را باید تثبیت کنه، گفته که با هر دو طرف در تماس هست تا اوضاع را آروم بکنه. آقای نتانیاهو نخست وزیر و بنی گانتس وزیر دفاع اسرائیل که هر دو در جلساتی بودن، هر دو جلسات خودشون را ول کردن و وارد کابینه امنیتی شدن تا به بررسی این موضوع بپردازن. سخنگوی ارتش گفته که روزهای پرتشنجی در انتظار مرز اسرائیل و لبنان هنوز هستش، اما به نظر نمیاد که هر دو طرف، اسرائیل و حزب الله لبنان، هر کدام به دلایل خودش بخواد که این جنگ را، این نزاع را گسترده تر کنه و اگر حزب الله اعلام بکنه اون انتقامی که گفته بود که به خاطر کشته شدن یکی از افرادش به دست اسرائیل را به این صورت گرفته، پس باید این دفتر را امروز بسته بدونیم و منتظر جریانات بعدی باشیم. ممنونم از تو بابک اسحاقی، خبرنگار ما در تل آویو اسرائیل. در سمت راست تصویر آنچه که می‌دیدید تصاویر زنده است از منطقه شبعا، جایی که گفته میشه این درگیری بین اسرائیل و حزب الله صورت گرفته. هر چند لحظاتی پیش یکی از آژانس‌های خبری، من اینو نمیتونم به صورت مستقل تایید یا تکذیب بکنم، گفته که حزب الله لبنان گفته که درگیری در این منطقه صورت از طرف اونها صورت نگرفته. طبیعتا ما این رو مانیتور خواهیم کرد و اطلاعات بیشتری به دستمون بیاد شما رو هم در جریان میذاریم. دولت سوئیس گفته یک شرکت داروسازی سوئیسی اولین تعامل مالیش را با ایران از طریق کانال تجاری انسان دوستانه سوئیس انجام داده. همزمان امروز معافیت 60 روزه آمریکا برای بعضی از تحریم‌های ایران به پایان میرسد. نیوشا سرمی، خبرنگار ما از واشنگتن دی سی با ماست. نیوشا، چه میدونیم در مورد این پایان معافیت‌ها؟ آیا داره اعمال میشه؟
فرداد 60 روز پیش مایک پومپئو وزیر امور خارجه آمریکا در بیانیه اعلام کردش که معافیت‌های تحریمی مربوط به پروژه‌های اتمی ایران در قالب برجام رو دیگه ایالات متحده تمدید نمی‌کنه و شرکت‌ها و کشورهایی که با ایران همکاری می‌کنن در قالب این پروژه‌ها 60 روز فرصت دارن که از این پروژه‌ها بیرون بیان و همکاریشون رو قطع بکنن. امروز اون 60 روز فرا رسیده و قاعدتاً باید این شرکت‌ها تا الان همکاریشون رو با ایران قطع کرده باشن وگرنه مشمول تحریم‌های آمریکا میشن. این شرکت‌ها قرار بوده که در قالب پروژه‌های صلح‌آمیز هسته‌ای ایران مثل تغییر کاربری نیروگاه هسته‌ای آب سنگین عراق و همینطور تامین سوخت راکتور تحقیقاتی تهران و همینطور بیرون بردن زباله‌ها و ضایعات هسته‌ای از ایران با ایران همکاری داشته باشن. به نظر میرسه که خب این یک گام دیگریه در راستای فشار حداکثری که آمریکا بعد از خروج از برجام شروع کرده و به این ترتیب داره کار رو برای طرفین باقی مانده در برجام سخت‌تر از این هم میکنه، از جمله روسیه و چین که بخوان همکاری هاشون رو ادامه بدن. در مورد کانال بشردوستانه صحبت کردی. آمریکا هیچ وقت اقلام بشردوستانه از جمله غذا و دارو رو در فهرست تحریم ها قرار نداده. البته ایران ادعا میکنه که تحریم ها اساساً خرید دارو و غذا رو هم دشوار کرده. ماه ژانویه بودش که سوئیس خبر دادش که کانالی بشردوستانه با تایید آمریکا راه اندازی شده که شرکت ها میتونن مطمئن باشن که وزارت خزانه داری آمریکا تایید میکنه معامله اونها رو با ایران و از اون طریق میتونن که با ایران معامله داشته باشن. حالا خبر اومده که اولین تراکنش با موفقیت انجام شده و قراره که اولین محموله به ایران برسه. نیوشا سارمی در واشنگتن دی سی، ممنونم از تو. اگر حتی مثل من اهل دیدن سریال های مثل ملکه جنوب و نارکوز نباشید، شاید کمتر روزی باشه که خبری از جنگ کارتل ها در مکزیک توی رسانه ها نشنیده باشید. جنگی که 13 سال آزگار این کشور رو به جولانگاه مخوفترین سازمان های تبهکار جهان بدل کرده و ده‌ها هزار نفر کشته به جا گذاشته. این کارتل ها مکزیک رو که به تکیلا و رقص معروف بود به چیز دیگری بدل کردن، یعنی جنگ کارتل ها با دولت، با همدیگه، با ماموران مبارزه با مواد مخدر آمریکا و به معنای واقعی یک جنگ داخلی تمام عیار که قربانی اصلیش مردم، اقتصاد و البته دموکراسی این کشوره. هر کدوم از این کارتل ها یک قسمت از مکزیک رو قلمرو خودشون کردن و بیخیال دولت و پلیس به تجارت مواد مخدر، به خصوص قاچاق اون از کلمبیا به طرف شمال در آمریکا و کانادا و حتی اروپا مشغولن. مجموع این کارتل ها 100,000 نفر نیروی مسلح دارن. توی این جنگ 13 ساله بیش از 115,000 نفر کشته شدن، خیلی ها هم زخمی یا ناپدید شدن. نکته جالب اینه که برآورد شده درآمد خالص این کارتل ها حدود 500 میلیارد دلار در سال، یعنی بیش از 1.5 برابر بودجه سالانه خود دولت مکزیک. اما چیزی که این روزها خبرساز شده اینه که کارتل CJNG همزمان با بازدید رئیس جمهور مکزیک از قلمرو خودش این ویدیو رو که الان می‌بینید منتشر کرده تا قدرتش رو به رخ دولت و حتی آمریکا بکشه. با آندره مونتالو، روزنامه‌نگار مکزیکی، درباره جنگ کارتل‌ها و همینطور این ویدئوی جنجالی حرف زدیم. در حال حاضر کارتل CJNG نه فقط در مکزیک بلکه در کل دنیا یکی از بزرگترین و خشن‌ترین کارتل‌ها محسوب میشه. بر اساس برخی تحقیقاتی که روی ال منشور شده و تقریباً در صدر لیست تبهکارانیه که اداره مبارزه با مواد مخدر آمریکا دنبالشونه، اینها افرادی هستند که کوکائین کلمبیا و آمریکای جنوبی را به ایالات متحده و کانادا قاچاق می‌کنند. البته وقتی پای عملیات غیرقانونی در میون باشه، شما با حجم زیادی از اطلاعات مواجهید که از منابع مختلف به دست میاد و بسیار سخته که بشه درستی اونها رو سنجید. اما بنابر اطلاعاتی که ما داریم، یکی از افراد این مجموعه قبلا عضو یک کارتل دیگه بوده و از اونها جدا شده و رفته رفته قدرت گرفته. بنابراین بیشتر درگیری هایی که ما در خیابون ها شاهدش هستیم، جنگ بر سر قلمرو بین کارتل هاست. میشه گفت که ممکنه این ویدیو
نوعی اخطار به کارتل‌های دیگه بوده باشه و می‌خواستن از این طریق قدرتشون رو به رخ رقباشون بکشن و بهشون بگن که ما داریم میایم سراغتون. و اتفاقاً یکی از ویدیوهایی که امروز منتشر شده خطابش به رئیس یکی از کارتل هاست. اما نکته جدید این ویدیو اینه که بیشتر یه جور تبلیغ برای کارتل، چون ما قبلا ویدیویی نداشتیم که برای کارتل ها تبلیغ بکنه. آمار قتل بالا رفته و امسال سال پرخشونتی در مکزیک بوده و باید توجه داشت که در کسب و کار مواد مخدر پای میلیون ها میلیون دلار در میونه و همین هم باعث میشه که از بین بردن این کسب و کار سخت‌تر بشه. برای شما که سریال ها و فیلم های سینمایی از جنگ کارتل ها در مکزیک دیدین، باید بگم که اینجا وضعیت خیلی بدتر از اون چیزیه که شما توی این سریال ها و فیلم ها میبینین. کارتل ها دارن توی خیابان ها بر سر قلمرو با هم میجنگن و مردم دارن کشته میشن. بنابراین فکر میکنم میشه گفت که مکزیک با چالش عظیمی مواجهه. البته کارشناس ها معتقدند که مکزیک برای مقابله با این چالش به اندازه کافی نیروی نظامی در اختیار داره، ولی حقیقت اینه که اگر شما با مردم توی خیابان صحبت کنید، احساس نمی‌کنند که مکزیک چنین نیرویی داشته باشه. در واقع احساس مردم اینه که مکزیک داره این جنگ رو میبازه و تعداد زیادی از مردم دارن کشته میشن و تعداد کشته‌ها نگران کننده است. آندره مونتالا بود، روزنامه‌نگار مکزیکی، در مورد این ویدیوی جنجالی که دیدید. اما بریم به آلمان. روابط آلمان و آمریکا در دوران ترامپ فراز و نشیب‌های زیادی داشته، اما یکی از مهمترین مواردی که نشان داد برلین و واشنگتن دیگر آن دوستی راهبردی قبل را ندارند، انصراف آنگلا مرکل از شرکت در اجلاس گروه 7 در یکی از زمین‌های گلف دونالد ترامپ بود که در نهایت به تعویق آن انجامید. رئیس جمهوری آمریکا به دنبال افزودن 4 کشور دیگر از جمله روسیه به این گروه است. آلمان اما آن را قاطعانه رد می‌کند. احمد صمدی خبرنگار ما از برلین با ماست با جزئیات بیشتر. احمد، داستان از چه قراره؟ فراد، واقعیت اینه که روابط آلمان و آمریکا خب بعد از اینکه آقای ترامپ اومد بسیار فرو پاشید از همدیگه و بعد از اینکه آقای ترامپ اون روابط سنتی که با کشورهای مختلف داشت آمریکا اون رو به هم ریخت، خب این آلمان هم از این رابطه مستثنا نبود و اوج اون هم در واقع میتونیم بگیم که به فشاری بود که برای متوقف شدن خط لوله انتقال گاز از روسیه به آلمان بود که همین باعث تنش‌هایی شد که بین دو طرف به وجود اومد و در نهایت هم حتی مقامات آلمانی اعلام کردن که آمریکا نباید توی امور داخلی کشور مداخله بکنه. اما این موضوعی که الان آقای ترامپ بر اون دست گذاشته و معتقد هستش که روسیه باید به جمع کشورهای صنعتی برگرده، این خودش نقطه اختلاف بسیار بزرگی هست که مقامات آلمانی دارن رو اون دست میزنن و معتقدن که نیازی نیستش که به این روسیه به اجلاس برگرده، چرا که هنوز اون مسائل امنیتی که در اوکراین هست و برای آلمان و اروپا مهم است حل نشده. وزیر خارجه آلمان تاکید کرده که چون این موضوع حل نشده، بنابراین بازگشت روسیه هم به گروه 8 به کشورهای صنعتی ممکن نیست و این خودش نشان از عمیق بودن اختلافات بین آلمان و آمریکا داره. احمد صمدی خبرنگار ما در برلین، ممنونم. اینجا در بریتانیا دولت با طرحی تازه به مبارزه با چاقی مفرط از جمله بخشایی از این طرح زدن برچسب کالری بر نوشیدنی‌های الکلی و غذاهای رستورانه. دولت همچنین به دنبال کاهش تخفیف از جمله تخفیف به روش یکی بخر دوتا ببر بر مواد غذایی با کالری بالاست. با شیوع ویروس کرونا، چاقی مفرط از جمله دلایل افزایش مرگ و میر در بیماران مبتلا به کووید 19 بوده. بر اساس داده‌های منتشر شده در بریتانیا، شانس جان باختن در بیمارانی که چاقی مفرط دارند 40 تا 50% بیشتر از بیماران دیگه است. سعید نمکی وزیر بهداشت ایران هم گفته در بین افراد زیر 50 سال عمده‌ترین علت مرگ از کرونا چاقی بوده. بر اساس آخرین آمار وزارت بهداشت ایران، 60% جمعیت بالای 18 سال اضافه وزن دارند. در گزارش سازمان بهداشت جهانی درباره چاقی مفرط در کشورهای مختلف اومده که بیش از 65% از زنان ایرانی اضافه وزن دارند و بیش از 32% از اونها چاقی مفرط. نزدیک به 58% از مردان ایرانی هم اضافه وزن دارند، ولی تنها 19% از اونها دچار چاقی مفرط هستند. میلاد جلیل القدر متخصص تغذیه اینجا با ما. آقای جلیل القدر، در ایران خب حالا به استثنای شهرهای بزرگ خیلی این بحث رستوران‌های زنجیره‌ای و اینا نداریم، ولی خب غذاهایی که ما ایرانی‌ها می‌خوریم چرب و چیلی هست، پر برنج هست. چقدر واقعا این داره کمک می‌کنه به همینی که الان میگن بالای 60%
مردم. مثل همین آماری که الان شما دادین، سازمان بهداشت جهانی یک سری آمارا داده در مورد حالا ایران که آمارهای بسیار ناامیدکننده، چون استاندارد چاقی در دنیا الان 13%، ولی خب تو ایران نزدیک به 60% میتونه باشه. و یه آمار ناامیدکننده دیگه در مورد ایران ما داریم که زنان ایرانی الان یه چیزی هولوش 50 تا 60% دچار چاقی هستن که دارن برابری میکنن با زنانی که در امریکا هستن. این همه برمیگرده به اون عادت‌های غذایی، نوع سبک زندگی و اون تاریخچه‌ای که تو اون کشور هستش و متاسفانه حالا سیستمی که در ایران سالیان سال این برمیگرده به تاریخچه ما بوده، به خاطر مسائلی همچون حالا سبک زندگی و نوع تغذیه و یه جورایی میتونم بگم که تو ایران خب ما معمولا میبینیم که افراد زیاد تحرکات بسیار بالایی ندارن، به خصوص الان که این کرونا هم اومده همه تو خونه قرنطینه. راه حل کوتاه مدت دست کم تو این دوران کرونا تو 30 ثانیه اگه بهمون بگید راه حل بسیار کوتاه مدت خب فقط میتونم بگم تغییر سبک زندگی، نوع حالا یه جوری دایت غذایی، رژیم‌های غذایی هستن و از همه مهمتر همون ورزش‌های خونگی میتونن باشن. اگه دسترسی به باشگاه یا محیط‌های ورزشی ندارن، بهترین راه اینه که همون تو خونه فقط یه 30 دقیقه تا 1 ساعت در روز تمرین کنن و بتونن کنترل کالری داشته باشن. ممنونم. میلاد جلیل القدر متخصص تغذیه اینجا در استودیو با ما. پیش از پایان برنامه اشاره بکنم که در موقعی که خبر اسرائیل و لبنان داشتم میدادم بهتون گفتم که خبرگزاری‌ها به نقل از حزب الله گفتن که حزب الله این حمله رو تکذیب کرده. الان تایید شده که گروه حزب الله مدعی است که این حمله توسط خود اسرائیل صورت گرفته و حزب الله در اون نقشی نداشته. ممنونم از همراهیتون با تیتر اول امشب. برنامه رو میتونید در یوتیوب هم ببینید. تا برنامه بعدی، بدرود.